بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران عزیز، وطنداران بزرگوار، اعضای محترم گروه سخاوتمندان افغان، ضمن عرض سلام و ماندن باشید از خدای تبارک و تعالی عاجزانه تمنا دارم که خدای تبارک و تعالی عید سعید فطر را بر شما مبارک گرداند، طاعات و عباداتتون قبول باشه. جا دارد که از اعضای محترم گروه سخاوتمندان و سایر خیرین تقدیر و تشکر کنم که در طول چند سال به برادران و خواهران مسلمان و فقیر افغانستان کمک کردین. جا دارد تشکر داشته باشم از برادر عزیزم مدیر محترم گروه سخاوتمندان افغان جناب آقای زرابی که صادقانه و با تلاش مضاعف و با تلاش زیاد و با نیت خالص همیشه کمک کردن و دست برادران و خواهران فقیر خود را گرفتند. برادران و خواهران عزیز، ما امروز آمدیم در نزدیکی کاخ دارالامان و از اینجا انشاءالله میریم که توضیح کنیم کمک های شما و مساعدت های شما که به برادران و خواهرانتون انجام دادین. ما 15 بسته مواد غذایی را تهیه کردیم که انشاءالله به مستحقینی که از قبل شناسایی شدن به اونها انشاءالله اهدیا گردد. مبلغ 53,000 افغانی را برادران عزیزمان جناب آقای زرابی مدیر محترم گروه سخاوتمندان افغان فرستاده بودند که از اینها 10 کیلو برنج تهیه شده، 1 قوطی روغن 5 لیتره، بوره 2 کیلو، چای سبز 1 کیلو، لوبیا 4 کیلو، مکرونی 5 بسته، آش رشته 2 دانه، نخود 3 کیلو، برنج سفید هم و ماش تهیه شده که به برادران و خواهران شما انشاءالله اهدا گردد. خدای تبارک و تعالی به مال همه خیرین و وطنداران عزیز ما و به عمرشان برکت بدهد. برادران و خواهران عزیز، افرادی که خدا به شما تمول مالی داده، وطنداران شما در شرایط سخت و دشوار اقتصادی زندگی میکنه، انشاءالله به برادران و خواهرانتان کمک کنید، به زمینیان ترحم کنین تا آسمانی ها بر ما ترحم کند. خدا از همه خیرین انشاءالله قبول بفرماید. برادران و خواهران عزیز، به دست خودتان به برادران و خواهرانتان کمک کنین و چنانچه تمایل دارین مدیر محترم گروه سخاوتمندان افغان جناب آقای زرابی هم با کمال میل کمک های شما را پذیرا هست و تیم ما هم در شهر کابل و ولایات با کمال امانتداری و صداقت مساعدت های شما، کمک های شما و کمک های بشردوستانه شما، کمک های انسانی شما را به مستحقین میرساند. خدا به شما جزای خیر بده و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم کاکا، مانده نباشی. عید مبارک باشه. خدا دستارم که خینا کردی دیگه در عید. ای نام خدا. تو چو سلام علیکم، تو چطور هستی کاکا؟ تو دستای تا خینا نکردی مثل کاکا واری. حالا چی سودا میکنی کاکا؟ هفته دانه چنده؟ چند تر تاری سودا کردی؟ امروز چند کار کردی؟ چند سر عیال داری تو؟ 7 نفر. چند تا خانم داری؟ زن چند تا داری؟ 1 تا. همه‌ش 1 تا؟ تو کاکا چند تا اولاد داری؟ 6 تا اولاد داری؟ کارگر مارگر چیزی داری؟ خب بسیار خوب. به این وطندارایی که میاین به مستحقین کمک میکنن چی پیغام دارین؟ والله خدا یارو زیاد بده قبول کنه، بسیار بسیار در بدر قطعه است. خدا برش کمک کنه. خدا دیگه کمک کنه سلامت باشه. دیگه میافته یک هفته یک کار سودا نمیکنه. اولاد داری کاکا؟ از 10 سر عیالی. خب یا خانم خود کارگر چی داری؟ کارگر. به این وطندارا و خیرین گروه سخاوتمندان چی پیغام دارین برشون؟ این دوربین در اختیار شماست. خدا قبول کنه ایرا زیاد بده که غیب ما را خدا غم زیر بخوره ایماندار کنه. حج بری تام سلامت باشین، دعا کنید سلامت باشید. آرام باشی. خدا سلام علیکم، مانده نباشی. خوب هستی؟ بخیر هستی؟
چی میفروشی کاکا؟ این داخلک توبا چیزا توبا این دخلک هست؟ چند است اینا؟ اینا برای خود در برای خود ما در رو چند تا هست همی؟ ما چون ولی حساب نکنم خب دیگه چی میفروشی؟ دیگه از پیش تو پشت کار روان کردیم تو بیا تو پر که آوردی امروز چند کار کردی؟ امروز راست پرسان رو بیچ کار نه کار خو کردی دیگه باور کن پایت هم مایو بس نه؟ چند سر عیالی؟ 6 تا بچه داری؟ نه 6 تا پدر مادر خط پدر و مادر تو اینا زن چند تا داری؟ زن هم راست پرسان کنین نگرفتیم پدر داری؟ مادر؟ برادر؟ خواهر داری؟ اونا رفتم تو نام خدا روز چند کار میکنی؟ برای سوچی جان؟ تو مو داخل هم چیزا سودا میکنم برای صدام میشه 50 میشه 1.5 میشه بعض وقت ایش نمیشه بار کم ناشکری نشه صفر است خب بسیار جانجوری خودش باشه خوب است همین که جور است خوب است دستایت چطوره؟ دستای من مشکل دارم پایت هم چطوره؟ رگ عصبی سازی خب اینمی دوربین همی قوما و وطندارایی که خیر هستن به اینا چه گفتنی داری؟ خداوند واجی صاحب اول خیر خودت بده پیش ما آمدیم سلامت باشی خب خیر خودت بده خدا کسی که کمک ما کرد خداوند خیر از نورم بده خداوند خیر خلیفه ما را بده که برکت بشه خوب باش زنده باشی این اجناس مال خودتونه دیگه وردار ببر بری میتونی ببری یا ما قطعت ببرم نه واجی صاحب بردن میتونی دامان خدا سلام علیکم بیبی مانده نباشی چطور هستی خوب هستی چی سودا میکنی بیبی هفتاوا دانه چند است 30 روپا این دستمال کاغذی دانه چنده امروز چقدر کار کردی بیبی 50 روپا کار کردیم 50 روپا چند سر اولادی عیال چی داری عیال 7 نفر یک بچه که روانی 6 دختر یک بچه که روانی داری مریض است خدا شفا بده خب دیگه کدام کارگر درآمد چیزی داری نداری دا امروز چند کار کردی گفتی 50 روپا خب خدا مهربانه که 60 70 100 توکل به الله ان شاء الله خب از این وطندارا و خیرینی که با مستمندا کمک میکنه چی پیغام داری تشکری میکنم پروردگار عالم اجر پاداش بده خیر برکت نصیب اینمی کمکایی است که وطندارا و خیرین گروه سخاوتمندان فرستاده برنج است روغن است چای است 12 13 قلم است ان شاء الله مصرف کنی تشکری میکنم به آرام باشن خدا یار و نگهدار